سلام به فراخبر، با من شمسمانی خوش آمده در این برنامه. شمارش معکوس برای تصمیم نهایی یونما، از بررسی گزینه خروج از افغانستان تا رایزنی با مقام های امارت اسلامی، انجام این کش و قوس به کجا منتهی خواهد شد؟ به دنبال واکنش های گسترده از ممنوعیت کارمندان زن در نهادهای سازمان ملل، این سازمان گفته گفتگوها را با حکومت سرپرست آغاز کرده. یونما گفته این مذاکرات ماندن و رفتن از افغانستان را تا 23 روز دیگر مشخص میکند، اما هشدار داده که عواقب هر تصمیم بر دوش طالبان خواهد بود. چرا یونما در دو راهی قرار گرفته؟ آیا حکومت سرپرست به فشار و خواست این سازمان تن خواهد داد و در نهایت تقابل کابل با سازمان ملل کار را به کجا خواهد کشانید؟ اینها و بیشتر در فراخبر. مهمانان این فراخبر آقایان فضل رحمان اوریا، آگاه مسائل سیاسی، اینجا در استودیو، و آقای احمد سعیدی، استاد دانشگاه هستند. مهمانان گرامی بسیار خوش آمدین. و بس اگر اجازه بدین آقای اوریا، من با آقای سعیدی آغاز بکنم. آقای سعیدی سلام به شما، بسیار خوش آمدین. هشدارها میبینیم پا برجاست و سازمان ملل هم ظاهرا در شرایط دشوار قرار گرفته. فکر میکنین کدام گزینه در انتظار است، ماندن یا رفتن؟ بله، سلام عرض ادب آقای انوانی، خدمت شما جناب آقای اوریا و ویدادار شما سلام عرض ادب دارم. نسبت به هر کسی دیگری، طالبان دفتر یونما یا سازمان ملل متحد را درستتر و همه جانبتر شناختند. طالبان میدانند، نه تنها مردم افغانستان، همه مردم میدانند که با خرد و بردها و چور و چپاولی که از مؤسسات خیریه و از کمک‌های جهانی صورت میگیره، تمام کارمندان ملل متحد از الف تا یای شریک هستند و دستشان تا به آرنج و کاسه شریک است. بنابراین اگر طالبان همه کارمندان ملل متحد را، یعنی به شانه هایشان هم سوری کنند، اینا دفتر خود بسته نمی کنند. به هیچ صورت به خاطر بسته نمی کنند که اینا با این خرد و برد شریک هستند، با این استفاده جویی شریک هستند، یک منبع آیدیوتی است. و از طرف دیگه طالبان به درستی ملل متحد را شناختن که اینا در بین خود اتحاد ندارن، در بین خود اتفاق ندارن، اینا هیچ قطعنامه صادر کرده نمیتونن به الهوی ها شکر بکنن. ببینین ملل متحد حال بسیار جبون شده، دیگر امید از این نهاد از بودنش نابودنش صد مرتبه بهتر است. به خاطر از این که اول این ادعا داشت که مکاتب دخترانه باشه، ادعا داشت که پوهنتونا باشه به روی خانم ها، به مؤسسات باید خانم‌ها برن کار کنن، حال محدود شده به چند تا زنی که در مؤسسه ملل متحد کار میکنه. بالاخره محدود خواهد شد که چهار نفری که به دفتر خانم انتوایا کار میکنن امونا را اجازه بدین. وقتی که او از کارمنده خود دفاع کرده نمیتونه، وقتی که نمیتونه، سابق چی لاف میزد که ما به کاتب دکتران رو باز میکنیم، پانتون رو باز میکنیم، حالا محدود شده با چند تا خانمی در ملل متحد. بنابراین این ملل متحد مفلوج و چیزی از دست سمپورینیه و خجالت بکشه که افغانستان با همین وضعیت به کار خود ادامه بده. ولی وقتی هشدارها را میبینیم آقای سعیدی، وقتی میگه که ما تا 15 ماه ثور تصمیم خواهیم گرفت که باقی بمانیم در افغانستان و فعالیت بکنیم یا نه با این شرایطی که هست رخت سفر ببندیم، یعنی این حرف ها هم فکر میکنین عقب نشینی خواهد شد و پس ادامه خواهد داد با این وضعیت؟ چون ما میشنویم میگن که ممکن گزینه ای که زنان کارمندان زن یونما ممکن از خانه هایشان کار بکنه. اینها گفتم به خرد و برد، به اختلاس و رشوت شریک هستند. ای گو شیری را اینا از دست نمیتن. به خاطر از اینکه از روزی که ملل متحد شده، شما راجع به مکاتب دختران گفتن، راجع به زنان گفتن، حال شما قضاوت کنین، من ایس یک جورنالیست آگاه، حال محدود شدن به خانم هایی که در ملل متحد کار میکنه. آیا تنها خانم ها همین ها هست که در دفتر ملل متحد کار میکنه؟ دیگه خانم ها در افغانستان حق کار نداره، حق زندگی نداره، حق تحصیل نداره. بنان اینا روز به روز محدود میشن. به گپ خود تکرار میکنم، روزی خواهد رسید که دفتر ملل متحد بگویه که 5-6 نفر از مستکرتر ها کمپیوتر کارهای ما را اجازه بدین، دیگه ما دیگه به شما قرض نداریم. اینا خود یادره. و همچنین شورای امنیت ملل متحد هرگز مخالفتی که در بین اوزونو است، مخالفتی که در بین 5 کشوری که حق ویتو دارن است، به هیچ صورت به هیچ صورت اینا روی مسئله افغانستان به یک نظری واحد نمیرسن و میشه اعلامی های بیبنا میانتهی و خالی را صادر میکنن. بسیار تشکر، اجازه بتن برمیگردم. آقای اوریا، امارت اسلامی بارها گفته که فشار کارساز نیست و هیچگاه زیر بار فشارهای جامعه جهانی و سازمان ملل نخواهد رفت و تصامیم خودی که گرفته میشه او بر اساس چیزی است که
ممکن بر اساس تصامیم خودی برطرف شود نه بر اساس فشارها. ولی وقتی میبینیم سازمان ملل هشدار میده که ما بررسی میکنیم ماندن و رفتن از افغانستان را تا 23 روز دیگر، این هشدار و این جدیت نشان دهنده چیست؟ تشکر. سلام بر شما، سلام بر جناب سعیدی سه و سلام بر بینندگان و شنوندگان نهایت عزیز و ارجمندتان. بحث ما یوناماست. یوناما با سازمان ملل متحد کم تفاوت داره. این یک گروپ، یک هیئت کمک کننده با افغانستان هست که ماموریت از این وزارت ولی نمایندگی سازمان ملل در افغانستان است. یک نمایندگی کمک باید بکنه در افغانستان هستن و ماموریت از این موقتی است، یک نهاد دائمی نیست در افغانستان. و زمانی که افغانستان از سوی امریکا اشغال نظامی شدن در سال 2002 با اساس تقاضای امریکا، با اساس تقاضای حکومت جمهوریت امریکا، این نهاد شورای امنیت که خود امریکا در اونجا نقش داشتن پذیرفتن و در افغانستان ایجاد شد. و وظیفه ازی چی بود؟ وظیفه اولین وظیفه ازی تطبیق توافقات بن بود. دوم حاکمیت قانون و حکومت داری خوب و انتخابات شفاف و صلح و ثبات و یعنی همه چیز به نفع امریکا، به نفع جمهوریت، علیه مردم افغانستان. و در طول 20 سال جنایات بیشمار و فساد های لجام گسیختانه که بودن مطلقی خاموشی اختیار کرد و هر آنچه که توانست چور کرد، چپاول کرد، غارت کرد، فساد کرد. اکنون که امریکا وجود نداره، رفت از اینجا، رخت خود بسته کرده، اکنون که جمهوریت دیگه از هم پرو پشته، این بقایای اشغال امریکا هست. اما اجازه داده این بقایای اشغال را امارت اسلامی در این مدت خیلی از بقایا در اینجا باقی مانده. این یکی از بقایا و تقاضا هم داره که باید باقی بمانه. ما عرض میکنیم خدمت شما این بقایای جمهوریت است، این بقایای اشغال امریکا هستند، این به درد مردم افغانستان. آقای اوریا، این یک بخش دیگر از حرف است. از یک طرف دیگر امارات اسلامی خواستاری است که نمایندگی افغانستان در سازمان ملل در اختیارشون قرار بگیره، میگه باید سازمان ملل اینجا باشه. دو معاون دبیرکل سازمان ملل را میزبانی کرد امارات اسلامی. اگر اجازه بدین تکمیل شوه، پس در شرایط کنونی این به درد جامعه ما نمیخوره، به درد وطن و مردم ما نمیخوره، یوناما باید بره. اما چیزی که مربوط به سازمان ملل متحد است، سازمان ملل متحد 20 نهاد در افغانستان در گذشته داشت که اصلا یوناما نبوده. مثلا سال 46 یونیسف در اینجا فعالیت خود آغاز کرده، WHO فعالیت خود آغاز کرده، بعدا یونیسیار فعالیت خود آغاز کرده. این 20 نهاد موجود هست. این یوناما کمک نمیکنه، کمک میکنه این 20 نهاد است. مثلا WHO هست و تمام شبخانه های افغانستان. ولی سازمان ملل تمامی نهادهایش را در افغانستان این سازمان هدف قرار داده، نه تنها یوناما را. ببین. شما حتما اعلامی سازمان ملل را دیدین. ما عرض میکنیم که یعنی ما یوناما را میخوایم یک چیز جدا تلقی بکنیم. ولی خب یک بخش سازمان ملل، یک بخش اساسی و استراتژیک سازمان ملل متحد نیست. این با اساس تقاضای امریکا و جمهوریت ایجاد شده بود. حال جمهوریت نیست، امریکا نیست، هم باید برای پشت کار خود. اما اینا او وقت تفاوت در بازی های کلان چی بوده؟ بله. او وقت در شورای امنیت یک توافق وجود داشت که همونطور یک نهاد ایجاد شوه تا به توافقنامه بن، کنفرانس بن اینا نظارت بکنه و منافع همه بازیگرها تأمین شوه. و در اینجا جاسوس های هر جرمنی جاسوس داشت، روسیه جاسوس داشت، آلبان جاسوس داشت، در حقیقت از همین طریق منافع خود تامین میکردن، بر منافع خود نظارت میکردن. حال شورای امنیت از هم پاشیده و با هم اختلافات آشتی ناپذیر داره. ما به این باور هستیم که اگر مجددا دوسیه یوناما به شورای امنیت بره، شاید در اونجا یک اتفاق به وجود نبیاد. ولی منشست سری شورای امنیت سازمان ملل را در همین باره شاهد بودیم هفته پیش. همینجا شاهد بودیم. امریکا بسیار بار تمطراق به شکل اضطراری جلسه شورای امنیت برگزار کرد و امید داشت که با فیصله بکنه و علیه افغانستان تحریمات جدید را وضع بکنه. مگر نتیجه شد که چین، روسیه و پاکستان تقاضا کردند
که دولت افغانستان باید به رسمیت شناخته شود، تعامل باید امرای صورت بگیره و شما بیشتر از این باید فشار وارد نکنین بالای افغانستان. آقای اوریاب، سوال مشخص، امارات اسلامی میگه که زیر بار فشار سازمان ملل و هیچ کسی نمیره، تصامیم خودی گرفته میشه و بر مبنای فشار و خواست دیگران نیست. حالا سازمان ملل هم میگه که اگر این تصمیم لغو نشوه، اونا تا 23 روز دیگر رخت سفر خواهند است. پس این نهایی است دیگر، تا 23 روز دیگر ما شاهد خواهیم بود که یونما و دفاتر سازمان ملل در افغانستان دست نخواهد. دولت یک خبری بود، چیزی بود، اعلامی بود نشر که در اونجا گفتن که تمام نهادهای خارجی که در افغانستان فعالیت میکنن، فعالیتش باید مطابق به قوانین افغانستان باشه، که این بر میگرده به یونما. یونما اگر میخواد در افغانستان باشه، منافع اولیای افغانستان در نظر بگیره، با شرایط کنونی دمسازی بکنه، او زمانهای اشغال باید فراموش بکنه، او کارهای خود هم باید فراموش بکنه، با یک وضعیت نوین باید فعالیت بکنه. اگر میره برای جامعه افغانی نقص نمیرسه، خدا یارش، و اگر نمیره مطابق به قوانین افغانستان و مطابق به خواست و نیازمندی های مردم افغانستان فعالیت داشته باشه. و فعلا در طول یک سال آقای اوریا، شما از جامعه افغانستان میدانین، در همین جا هستین، در سال گذشته بودین، تصامیمی که گرفته شده، این تصامیم بر اساس شناخت از جامعه افغانستان است، واقعیت های افغانستان است یا نه؟ برخلاف تصامیم، برخلاف دیدگاه های حضرتان، کدام تصامیم است؟ مثلا بحث کار زنان است. ببین، مسئله زنا باز چیزی کاملا جداست. خب امین موضوع سبب شده تا اینجا کار برسه. ببین، یونما به حد ذلیلانه برخورد میکنه فرموده آقای سعیدی، که میگه تنها چند زن در یونما کار بکنه، ما در اینجا هستیم. بله. اصلا در قصه حقوق زن نیست یونما و سازمان ملل متحد. گرنه در اینجا باید یک طرح کلیتر عرضه میکردن. اما یک لحظه اگر اجازه بدین، میایم سر زن، تعلیم زن، تحصیل زن. این حقش است، باید تعلیم بکنه، تحصیل بکنه. ای به یونما، سازمان ملل متحد تشکر. هیچ ارتباط ممنون ندارد. شما سپاسگزارم. آقای سعیدی، بارها نگرانی ها مطرح بوده که به جای حل محدودیت های وضع شده در برابر زنان، با گذشت زمان یک محدودیت تازه ایجاد میشه، که آخرین تصمیم که در مورد کارمندان زن یونما گرفته شد، میگن سنگ تمام گذاشته در مورد حذف کلی زنان حکومت سرپرست. جدیت سازمان ملل را هم ما میبینیم، هرچند شما باور ندارین و گفتین که در گذشته همین جدیت را داشت ولی عقب نشینی کرد، ولی فکر میکنین که جایش را عوض بکنه سیاست نرم سازمان ملل این بار یا نه ادامه خواهد داد مثل گذشته؟ اول اجازه بدین که یک تصحیح کنم. یونما گرفته شده از یونین تایت، یعنی نمایندگی ملل متحد در افغانستان. خانم اتنبایوف که سابق رئیس جمهور قرقیزستان بود، یکی از معاونین سرمنشی ملل متحد آقای گوتریش است. بله. بنان در افغانستان تمام نهادهایی که در افغانستان فعالیت میکنن مکلف هستند به اطاعت و هدایت دفتر یونما. پول 40 میلیون هم که ماهانه هفتوار به طالبان داده میشه، از طریق دفتر یونما و از طریق بانک جهانی به دسترس افغانستان قرار میگیره. اما برمیگردیم به سازمان ملل متحد، به شورای امنیت. سازمان ملل متحد ببینید، مطابق کنوانسیون وین، مطابق کنوانسیون ژنوا، تمام دفاتری که در افغانستان کار میکنن مکلف هستند به اطاعت یونما. اما یونما چی است؟ یونما اداره است، باید سازماندهی کنه، رهبری کنه، مدیریت کنه کمک‌های جهانی را در افغانستان. درست. تکرار میکنم، اینها خودشان اونقدر به فساد غرق هستند، اونقدر در زد و خورد غرق هستند، که اگر تکرار میکنم، اگر طالبان صبح چوب بگیرن، کارمندای دفتر ملل متحد بگوین افغانستان رو ترک کن، اینا رو ترک رم کنن، به خاطر اینکه اینا 20000 دلار معاش میگیرن، 30000 دلار معاش میگیرن، اینا به زد و بندها از همین کمکی که به افغانستان میرسه به صلاح از گو قدودش 80% خورد و برد میشه، 20%ش به مردم افغانستان میرسه. بنان شما عقب نشینی از اینا رو عادی نگیرید. اینا اول در افغانستان یک سال پیش آزادی بیان میگفتن، دموکراسی میگفتن، قانون اساسی میگفتن، حقوق زنها میگفتن، باز کردن مکاتب دختران میگفتن، باز کردن دانشگاه ها رو میگفتن. حال محدود شدن به چی؟ امی کارمندای ما را اجازه میتین که کار کنه، اگر اجازه هم نمیتین تعدادشان رو کم کنین.
اینا خیلی خیلی اینا خیلی ضعیف شده، ناتوان شده. و انجام این عقب نشینی های پیهم به کجا خواهد رفت آقای سیدی؟ ظاهرا میبینیم امارات اسلامی در برابر هیچ یک از این خواست هایی که مطرح بوده عقب نشینی نکرده، ولی این هاست که یک پای دیگر عقب نشینی میکنه. اینا به خاطر سودجویی خو، یعنی کارمندان ملل متحد میگم، به خاطر استفاده جویی خو به هر خواسته طالبان تمکین میکنن. قطعا اینا دفتر بسته رو کنن. اگر شما بگید اینا دفتر به خاطر دلسوزی برای مردم افغانستان، به خاطر کمک برای مردم افغانستان بسته رو میکنن، نه، به خاطر جیب خود، به خاطر مفاد خود این کارو نمیکنن. اینا به دزدی ها شریکن. و از سوی دیگه شورای امنیت سازمان ملل متحد که متشکل از 15 کشوره که 5 کشورش حق ویتو دارن، اینا در بین خود مخالفت دارن. هرگز تکرار میکنم، هرگز در سر مسئله افغانستان اینا به یک تفاهم، به یک نظر نمیرسن. جلسه که فردا در سمرقند تاشکند دایر میشه یک فیصله میکنه، جلسه که تانویسی امریکایی به یک فیصله میکنه. بنابراین توقع از ملل متحد در مورد افغانستان که تصمیم بگیره و اجراعات کنه خام است و خیال است و جنون. بسیار تشکر، ممنون تان آقای اوریا. تا اینجای کار موضوع آموزش و کار بانوان با کنش های داخلی هم روبرو بوده. مردم افغانستان همین خواست ها را همواره مطرح کرده که باید موضوع آموزش و کار زنان در افغانستان حل شود. ولی اگر بحث کارمندان زن یونما یا نهادهای سازمان ملل در افغانستان بر اساس خواست این سازمان حل شود، ای به این معنا نیست که به صدای مردم در داخل افغانستان گوش فرا داده نمیشه، اما اونا بر اساس آنچه فشار میاره یا خواست مطرح میکنه مشکلشان حل میشه. اگر واقعا در بگرده زنان یونما بکنه، ببینیم خو یک فرضیه است که اگر حل شود یا حل نشود، ولی هنوز ما ممکن است اگر حل شود، اما میم سر حقوق زن و دختر افغان در کشور ما حال یک حکومت مرکزی بر تمام کشور حاکم هست. امنیت وجود داره، ثبات وجود داره، مکاتب هست، معلمین هست، حکومت توانمندی از ایره داره که برای معلمین ماش بده. کتاب های جدید میلون ها میلون ها جلد چاپ شده و امیال تکثیر میشه در دقات مختلف کشور و طبیعتا این کتاب های جدید حامل نصاب جدید هست و یونیفرم هم تا به حد تصویب شده. پس در شرایط کنونی حق دخترها و زنای کشور است که باید مکتب بره، تعلیم بکنه، تحصیل بکنه. وظیفه حکومت است که تمام زمینه و شرایطی را، تمام تسهیلات لازم را قسم برش فراهم کنه که در دنیا بی‌نظیر باشه. همگان بگوی که در اینجا خوبترین شرایط برای تعلیم، تحصیل و کار دخترها و زنها فراهم شده. حکومت افغانستان در اینمینج خود باید بی‌نظیر و بی‌مانند بسازد در جهان که چطور میتونه خوبترین زمینه و شرایط برای تعلیم و تحصیل فراهم بکنه. ما امیدوار هستیم که این محدودیتی که وضع شده هر چی زودتر دور شود. اما میایم سر بخش یونما، اپیکت هماهنگ کننده است. در کشورهای دیگر اینطور یک تشکیلی به نام یونما چه کشورهای عقب مانده است چه غیر عقب مانده است وجود نداره و ای در شرایط اضطراری امریکا به خاطر بقای خود تأمین ثبات به نفع امریکا آوردن و در شرایط کنونی همین میلیون ها کمکی که در افغانستان میگه یک یا دو میلیارد دلار کمک کردیم، شما باور کنین که 90% در جیب اینا پرو رفته. هیچ نوع شفافیت و گزارش دهی و پاسخگویی در کاری اونا اینا نه برای دولت افغانستان، نه برای شورای امنیت و نه به جای دیگری وجود داره. پس یک ارگان فاسد، یک ارگان لجام‌گسیخته، یک یونما که یک ارگان محصول اشغال نظامی امریکا بوده، در شرایط کنونی بجز از اینکه برای جامعه افغانی پرابلما را ایجاد بکنه به درد کشور نمیخوره، نبودش بهتر از بودش در جامعه افغانی هست. چرا؟ این کمک هایی که انجام میشه اگر متوقف شود با توجه به وضعیت ملی افغانستان که به نام یونما در کشورهای دیگری چیزی وجود نداره، یونما وظایف و ماموریت های مشخصی نسبت به خود داشت. با اینکه ارسال ولی اگر بره به این معناست که سازمان ملل از افغانستان هیچ وقت میکنه. سازمان ملل متحد از افغانستان نمیره، هیچ وقت یونیسف و دبلیو اچ او و یونیسیار و دیگه سازمان ها در افغانستان نمیره، اگر تفنگ هم در جانش بگیره از افغانستان نمیره، در این اینجا کار خود میکنه. درست. اگر هر شب آقای اوریا، ما تا 23 روز دیگه شاهد خواهیم بود که سازمان ملل عقب نشینی میکنه یا امارت اسلامی. اگر امارت اسلامی اجازه بده به کارمندان زن یونما که برن به کارشان، آیا این به این معناست که به فشار تن داده و خواستی که مردم اینجا برای آموزش دختران سلام بلند میکنه شنیده نمیشه؟ پنجمه
سازمان ملل متحد با حکومت افغانستان در قطر نشست دارد و به احتمال زیاد ممکن است این معضله حل شود. اما چیزی که شما می فرمایید یک فرضیه است و سر فرضیه بحث کردن بیجا هست. بسیار تشکر، ممنونتون. آقای سیدی، شما فکر میکنین یک تقابل جدی در راه باشه با توجه به آنچه اوضاع سیاسی و جب سیاسی را شما میبینین؟ سفرهای آقای تومبست، نشست که در سمرقند فردا برگزار میشه و این نگرانی ها و هشدارهایی که از سوی سازمان ملل مطرح میشه و از طرف دیگه هم سازمان ملل گفته که گفتگوها را با مقام های کابل در این باره آغاز کرده و میکنه. نه، سازمان ملل متحد پشت سر مطالبه جور است، رفت آمد داره. این چیزایی که ابلاغی میتن اینا دروغ میگن و فریبی است و اینا هرگیز دفتر خود و کمک ها خود قتم نمیکنن، تکرار میکنم، چون شریک هستن، شریکی دزدی ها هستن. دوم، وقتی که در تاشکند جلسه برقرار میشه، کشورها دنبال منافع خود هستن. چین، روسیه، ازبکستان، این کشورها میخوان با طالبان روابطی داشته باشن، کشورهای منطقه را تشویق کنن به خاطر روابط. طبعا امریکا سیاست دیگه ای داره. اول شما از آقای تومبست میبینید که باز حرکت میکنه، به دبی میره و ترکیه میره. این 14مین سفرش از به منطقه، به 14 دفعه که سفر کرده، هرچی که نتیجه داشته بعدش هم میشه. اینها زیادتر خوراک انتخاباتی، خوراک سیاسی است. من به سازمان ملل متحد که شما میگیم اداره ای که به طول دنیا بروکراسی ترین فاسد ترین اداره است، ملل متحد است. شما هم این ملل متحد به طول تاریخ سن شما کم است. آیا ملل متحد کدام جنگ جهانی را فیصله کرده؟ چند اداره در دنیا معاشگیرن ولی بیمنا هستن، بیمنا. یک، کشورهای اسلامی و آیسی، کشورهای عالم اصطلاح، سازمان ملل متحد، سازمان ملل متحد. همینا کدام مشکلی را حل کردن؟ طالب دنیا کدام فیصد؟ مثال، روسیه به افغانستان حمله کرد چند ده پیش، ملل متحد چیکار کرد؟ امریکا به افغانستان حمله کرد، ملل متحد چیکار کرد؟ مثلا به صدام حسین به کویت حمله کرد، ملل متحد چیکار کرد؟ براق امریکا یک اداره فاسدی، رشوت خوری، استفاده جوی معاشای دلاری را میگیرن، نامش ملل متحد است. اما اصل تصمیم در دنیای امروزه پنج کشور میگیره، بالاخره دو کشور میگیره. چی میگیره؟ روسیه و امریکا میگیره، نه ملل متحد، نه شورای امنیت. اینا مزدور از اونا است. و میبینیم که آقای تومبست در سفر قبلی که داشت در تویت گفته بود که مشروعیت بین المللی و داخلی امارات اسلامی بستگی داره بر رفتار آنان در برابر زنان. این سفر هم حالا آغاز میشه و خشمی از جامعه جهان را اگرچه ظاهری است یا نه، همونطوری که شما گفتین شاهد هستیم در برابر تصامیم، این بار هم فقط این موضوعات در محور بحث خواهد بود یا نه چیزهای دیگری فکر میکنین در انتظار است؟ آقای تومبست دو سال معاون زلمه خیلی زیاد بود. کشتی را که آقای خیلی زاد کرده، آقای تومبست هم میکنه. شما این را میدانید که آقای تومبست باید پرسان کنه که عامل شما که 20 سال در افغانستان حضور داشتین، بعدا رفتین گریختین، عامل اون چی که حالا در افغانستان میگذارد شما هستین، کی هست عاملش؟ اگر در خانه کس هست یک حرف بس هست، اگر خجالتی وجود میداشته باشه باید امریکای اندک خجالت بکشه. بسیار تشکر، ممنونتون آقای اوریا. ممکن است موضوعات اینچنینی معامله های را در پی داشته باشه یا این رقم بگویم که موضوع بدبستان در کار است که از یک چیز گرفته شده و امارات اسلامی هم در برابر برخی از خواست ها تن بده؟ ببین، یوناما نقطه مقابل امارات اسلامی نیست. نقطه مقابل امارات اسلامی در تعاملات دنیا حال امریکا هست و این امریکاست که در جنگ سرد علیه افغانستان قرار دارد، تحریم ها را وضع کرده و پول منجمد ساخته. یوناما یک بازیچی بسیار کوچکه است در دست امو اعضای شورای امنیت، یک بازیچی بسیار پاسد، لاقانون و در پساد پرو رفته. هرگاه ای از افغانستان بره، خداوند ای را زودتر ببره، کمک ها با افغانستان بیشتر میشه، شفافیت در کمک ها بیشتر میشه، پاسخگویی بیشتر میشه و ما به این باور هستیم که امی کارکرد های لجوجانه و پاسدانه یوناما باعث از این میشه. امارات اسلامی فکر میکنن میدانه این موارد را که شما میگن، پس چرا بسته نمیکنه وقتی میبینه یک چنین؟ خب کاری از اوست، اینجا یک چنین کاری از او است که بسته میکنه یا نمیکنه، کار حکومت افغانستان است. مگر ما این نهاد پاسد با بار دوش مردم افغانستان و غیر ضروری میدانیم و ای که برای کمک هم بیشتر میشه، شفاف هم میشه و حتما
برای باز شدن مکاتب هم زمینه و شرایط فراهم خواهد شد. آقای فضل رحمان و ریاگاه مسائل سیاسی و آقای احمد سعیدی استاد دانشگاه از حضور اردو مهمان گرامی و از شما بیننده ها که بیننده فراخبر بودین همینجا رسیدیم به پایان برنامه.